وقتی پای بچه وسط باشه هیچ چیز مهمتر از این نیست که بدونی قانون چطور ازت حمایت میکنه. خیلی از پدر مادرها بعد از طلاق میپرسن که چطوری میتونم حضانت فرزندم رو بگیرم. در این ویدیو میخوام خیلی ساده و کاربردی این موضوع رو براتون روشن و شفاف بکنم. سلام و عرض ادب، امیر مهدی گراوند هستم. بعد از طلاق یکی از مهمترین موضوعات و چالش هایی که پیش میاد بحث حضانت هست. حضانت به معنی نگهداری از فرزنده. خیلی از پدر مادرها بعد از طلاق در مورد حضانت به توافق نمیرسن. پدر میگه الا بالله بچه باید پیش من بمونه، مادرم میگه الا بالله بچه باید پیش من بمونه. حالا شما به عنوان یک شخص پدر یا مادر که میخواید حضانت فرزندتون رو داشته باشید، باید بدونید که در این مورد قانون چه شرایطی رو گذاشته. حالا اگر پدر و مادر سر حضانت به توافق نرسن، این موضوع به طور قانونی پیگیری میشه. مطابق قانون هم حضانت فرزند تا 7 سالگی با مادره و بعد از 7 سالگی هم با پدره. البته این موضوع رو توجه داشته باشید که مصلحت کودک از هر چیز دیگه‌ای مهمتره و دادگاه موضوع مصلحت کودک رو در اولویت قرار میده. حالا اگر یکی از والد بخواد حضانت فرزند رو از اون یکی والد بگیره، مثلا پدره بخواد مثلا الان فرزندش در حضانت مادرش هست، حالا این پدر میخواد بیاد حضانت رو از اون مادرش بگیره یا بالعکس، در اینجا باید 2 تا موضوع مهم رو بتونه اثبات بکنه. موضوع اول اینه که باید بتونه به دادگاه اثبات بکنه که اون یکی والد شرایط درستی برای نگهداری و حضانت فرزند نداره، مثلا اعتیاد سنگین به مواد مخدر داره، توانایی مالی درست درمونی در واقع پرداخت هزینه‌های کودک نداره، یا مثلا سوء رفتارهای خطرناک با بچه داره، دائما مثلا کتکش میزنه، ضرب و جرح‌های بسیار شدید به کودک وارد میکنه، یا مثلا بیماری‌های خاصی داره که ممکنه به کودک آسیب برسه. پس اول باید بتونه ثابت بکنه که والد دیگه شرایط درست و حسابی برای نگهداری فرزند نداره. مورد دومی هم که باید بتونه ثابت بکنه اینه که حالا من شرایط درست حسابی برای نگهداری، آرامش و امنیت بچم دارم که بخوام نگهش دارم. حالا این موضوع به این معنا نیستش که حالا اگر مثلا یکی از والد، پدر یا مادر نمیدونم روزی چند نخ سیگار میکشه بتونید برید حضانت رو بگیرید، یا مثلا بچه‌شو دعوا کرده یه دونم تو صورتش زده، شما به این دلایل نمیتونید برید حضانت رو بگیرید. بعد موضوع خیلی خطرناک و مهم باشه، مثلا در واقع یکی از والد اعتیاد سنگین داشته باشه به مواد مخدر، دیگه اختیارش دست خودش نباشه، کودک رو مورد ضرب و جرح‌های بسیار شدید به طور مداوم قرار میده، یا مثلا یه بیماری خاص خیلی صعب العلاج داره که نمیتونه از فرزند نگهداری بکنه، یا ممکنه اون بیماری به فرزند انتقال پیدا بکنه. پس این موضوع رو حتما بهش توجه داشته باشید و این نکته رو هم حتما بدونید که حتی اگر حضانت فرزند با هر کدوم از پدر و مادر باشه، حق ملاقات محفوظه تحت هر شرایطی. حالا پدر هر مشکلی داشته باشه، مادر هر مشکلی داشته باشه، باز هم این حق رو دارن که با فرزند خودشون ملاقات داشته باشن. پس اگر به دنبال گرفتن حضانت فرزندتون هستید، باید بدونید که قانون هم به سن کودک توجه میکنه، هم به شرایط والدین. حالا از شما میپرسم تو کامنت ها بنویسید که به نظر شما چه شرایطی مهمتره برای داشتن حضانت. حتما تو بخش کامنت ها برام بنویسید و این پست رو با عزیزانتون به اشتراک بذارید. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.